من موجو میگیرم که تو ببینیش کامل. نگاه کن. وای که این اسپایک، این سوزن، این لگتی که میزنه چه بلایی سر خروجی PLC میاره. راهکار استفاده از سرج پروتکتوره. سلام به روی ماهه. تو این پست میخوام راجع به یه مفهوم فوق‌العاده مهم صحبت کنم تحت عنوان اینداکتیو کیکبک یا ضربات القایی. خیلی مهمه جانم به این اصطلاح. خوب دقت کن عزیز جان. اگه میخوای مشاوره برای تابلوهای برق صنعتی بدی، اگه میخوای مشاوره برای تابلوهای PLC بدی، به شدت به این مفهوم دقت بکن. یعنی چه؟ خیلی جاها PLC داریم، اومده PLC رو وصل کرده به یک کنتاکتور، میبینی؟ وصل کرده به یک کنتاکتور DC. بعد از یه مدت PLC فرمان داده خروجیش سوخته. چی شد؟ اینداکتیو کیکبک. یعنی چه؟ عملاً ضربات القایی باعث سوختن خروجی PLC شد. رفیق این مفهومی که دارم بهت میگم یا 90% نمیدونن یا اگه میدونن بهت نمیگن. اوکی؟ لذا برام مشاوره دادن به شدت بهش دقت بکن که بتونی پولشو بگیری. خیلی‌ها نمیدونن چرا خروجی PLC سوخت. دلیلش اینه که میخوام الان برات توضیح بدم. خیلی خوب بیا تو تصویر. برای اینکه اینو خوب متوجه بشی من اول رفتار سلف رو برات باز میکنم. دقت کن بزرگوار. اگه من یه سلف اینجا داشته باشم، یه دونه کلیدم اینجا داشته باشم، بیام وصلش بکنم به یه منبع تغذیه. خیلی خوب. اتفاقی که میفته اینه با وصل کلید در لحظه اول انتظار میره که جریان بلافاصله به حد اکثر برسه، اما این اتفاق نمیفته. میدونی چرا؟ چون وظیفه سلف مخالفت با تغییر جریان. خیلی لوسه این لعنتی، با هر تغییری مخالفت میکنه، به هیچ صراطی مستقیم نیست. نگاه کن، جریان میخواد بلافاصله به حد اکثر مقدار خودش برسه با وصل کلید، اما این لعنتی نمیذاره. میگه کجا؟ وایسا، تغییر جریان مخالف. اوکی؟ بنابراین شروع میکنه یه جریانی در جهت عکس جریان اصلی در مدار ایجاد کردن. بنابراین این مخالفت باعث میشه به صورت لحظه‌ای و آنی جریان به حد اکثر نرسه، یه مقداری طول بکشه. اوکی؟ حالا وقتی استیبل شد، وقتی جریان به حد ماکسیموم خودش رسید، اوکی، دیگه عملا جریان اینجا ثابته، پایداره، تغییر نمیکنه. چون تغییری نمیکنه، بنابراین سلف هم باهاش مخالفتی نمیکنه، بنابراین اجازه میده که جریان عبور بکنه. اوکی؟ حالا زمانی که دوباره میخوام کلیدا قطع بکنم، قطع کلید یعنی تغییر جریان، یعنی کاهش جریان از ماکسیموم به سمت صفر. سلف با تغییر جریان مخالفت میکنه. یعنی چی؟ یعنی اجازه نمیده یک باره کم بشه، یک باره به صفر برسه. اوکی؟ بنابراین یه زمانی طول میکشه. به این صورت ناکن. خیلی خوب. آیه فرادی، این اینداکتیو کیکبک کجاش بود؟ اینجاش بود که میخوام بهت بگم. رفیق زمانی که این کلید رو من میخوام قطعش بکنم، مثلا داره 2 آمپر از مدار عبور میکنه، سلف با تغییر جریان مخالفت میکنه، میگه آقا 2 آمپر رو من اجازه نمیدم کمتر بشه. چجوری؟ انرژی که داخل ذخیره شده رو به یک باره به مدار برمیگردونه که چه اتفاقی بیفته؟ که عملا اجازه نده جریان کاهش پیدا بکنه. این انرژی یک باره برگردوندن به مدار باعث ایجاد یک سرج میشه، یک اسپایک میشه، به یک باره ولتاژ خیلی زیاد میشه. یعنی نمودار ولتاژ این شکلی. نگاه کن، ولتاژ الان فرض کن که مثلا اگه این منبع باشه 24 ولت، این ولتاژ 24 ولته. خب حالا میخوام کمش بکنم، دستمو از اون کلید برمی‌دارم، ولتاژ که میخواد قطع بشه دیگه اینجا نمیاد، میره اینجا، بعد میاد اینجا و نهایتا به صفر میرسه. دقت کردی چی شد؟ به این عمل میگن اسپایک، میگن سوزن، میگن لگد القایی یا ضربات القایی، اینداکتیو کیکبک. اوکی؟ این عمل رفیق باعث سوختن خروجی PLC میشه و اگه ندونی قطعاً به مشکل میخوری. ولی که خوب درکش بکنی میخوام خیلی عملی رو اسیلوسکوپ بهت نمایش بدم. بیا تو تصویر. خوب دقت کن عزیز جان. اینجا من یه کنتاکتور دارم که بوبینش با برق 24 ولت DC کار میکنه. یعنی اگه من DC 24 ولت بهش بدم کنتاکتورم فعال میشه. اوکی؟ یه منبع تغذیه دارم که این 24 ولت DC رو تامین بکنم و یه دونه شاسی استارت دارم. رفیق این شاسی استارت عملاً عین خروجی PLC عمل میکنه. یعنی خروجی PLC چیه؟ عین شاسی استارته. زمانی که PLC به خروجی متناظرش فرمان میده، عملاً انگار 2 تا تیغه دارن به هم دیگه میچسبن. اوکی؟ من برای اینکه شبیه سازی کنم از شاسی استارت استفاده کردم. اوکی؟ خیلی خوب. اگه من شاسی استارت رو بزنم، عملاً از طریق شاسی استارت مثبت منبع تغذیه میاد وارد یه سر بوبین کنتاکتور میشه، اون سر بوبین هم که مستقیم اومده به منفی منبع تغذیه، یعنی 24 ولت عملاً میاد کجا؟ میاد دو سر بوبین و کنتاکتور فعال میشه. نگاه کن. می‌بینید؟
میبینی؟ اوکی. حالا میخوام سرج رو توضیح بدم که چه اتفاقی میفته. این اسپایکی که میزنه، این افزایش ولتاژ کجاست؟ میام چیکار میکنم؟ میام عملا این اسیلوسکوپ رو پرابش رو وصل میکنم به دو سر بوبین کنتاکتور. نگاه کن، بیا به این صورت، میبینی؟ و روی اسیلوسکوپ نشونت میدم. برای اینکه اینو یاد بگیری خوب دقت کن. من موج میگیرم که تو ببینیش کامل. نگاه کن، این موجه. اوکی، استاپش میکنم، بفرما این موج. حالا تحلیلش میکنم. نگاه کن، میارم پایین موجا. اینجا لحظه ای که ولتاژ دو سر بوبین بوده، دستمو که از رو شاسی برداشتم، به جای اینکه کم بشه، نگاه کن چقدر زیاد شده. میبینی این خطا؟ مثلا اگه اینجا 24 ولت، اینجا حدود 80 ولت، 4 برابر تقریبا. و وای که این اسپایک، این سوزن، این لگتی که میزنه چه بلایی سر خروجی PLC میاره. اوکی، حالا راهکار چیه؟ راهکار استفاده از سرج پروتکتوره. این تجهیز ارزشمند. میبینی؟ جانم چیه اصولش؟ شاکلش چیه؟ شاکلش یه مقاومت و خازنه. چیکار میکنم؟ میذارم دو سر تجهیز. نگاه کن، بفرما. این سرج رو دیدی؟ میبینی این سرج، این افزایش ولتاژ میبینی؟ موج رو رها میکنم، یه بار دیگه برای تست میکنم ببین اصلا افزایش ولتاژ داریم. موج رها. حالا نگاه کن، موج میگیرم، میبینی؟ کو چه اتفاقی افتاد؟ عملا هیچ سرجی نداریم، دمپ شد. میبینی؟ از بین رفت. لذا خروجی PLC با این تجهیز به هیچ عنوان دیگه آسیب نمیبینه و این نکته فوق العاده مهمه، باید بهش دقت بکنیم. این میشه از ضربه القایی که فوق العاده آسیبزاست. رفیق اگر ندونی اینا رو، چطور میخوای مشاوره بدی؟ چطور میخوای تعمیرات انجام بدی؟ چطور میخوای از کارفرما پول بگیری؟ خدا شاهده خیلی از پروژه هاست که ساعت‌ها طرف میره بالا سرش ولی درک نمیکنه چرا PLC خروجیش سوخته. سرج پروتکتور تجهیز رو نمیشناسه، عملکرد تجهیز رو نمیشناسه. اوکی، به خاطر همینه من اومدم تمام اینا رو توی دوره برقرار صنعتی ماهر گفتم، راز مگو گفتم، خدا شاهده. چیزی گفتم که یا کسی نمیدونه یا اگه بدونه در اختیارت نمیذاره. ازت میخوام نظرت رو حتما زیر این پست برام بنویسی، حمایتمون بکنی که بتونیم اطلاعات درجه‌ای که برات تولید کنیم. خیلی مهمه.